امروز آمدیم بین عصر و شام به چوک خبرنگارا. کیلوش چند گفتی؟ 150 بود. چی وقت آورده بودی؟ این از ساعت 5 بجه بود تا کرده بودیم. تازه است خیلی؟ بله بیخی تازه. سمنگان فکر میکنم آورده. ما تو بیام مشتریت پیشیم یک کیلو از پیشت میگیرم به شرطی که ما گفتم اگر ارزان حساب بکن. شیر مادر طلال غریبی میکنی پیدا میکنی خانه تو آباد. نه صحیح بگم برا. بینیدای عزیز همه تمام کراچی پر از زردآلو است. ما 40 افغانی گفتنی وطندار ما لیلام کرد 30 افغانی میگه. واقعا قربان میوه وطن شویم. یعنی می در خارج شما بگین راستی شما خبر دارین. ما چون 2 یورو 3 یورو 4 یورو تقریبا 300 دور از دلتان وطندارای عزیز همین لحظه که شما میوه وطن میبینید ما میریم یک آسان گفت یک نماز شام میخونیم کسی که میگه تربوز که بشناسیم اون طرفش میگه باید زرد باشه یعنی چیز خب نه یک 4 نواز زردآلو داره 4 سنگ سمرقندیان ایره یک نام میگفت ما باز برات میگم خب ایره میفهمی چی میگفت در گوش مهدی جان چند است کیلوی تربوز کیلوی 25 و 22 20 ماده مردم میته 20 میفروشید بله تربوز فراس جلال آباد بله بیننده های عزیز یوتیوب چنل مسار مایک السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. وقت همه بخیر. حیات الله ساغزی هستم باز هم در خدمت شما هستیم. امروز آمدیم بین عصر و شام به چوک خبرنگارا. خانه شناباد از شارولی مزار شریف که یک چوک حداقل به نام خبرنگارا ساخته. اما هنوزم در پلوی از که به نام چوک خبرنگارا یاد میشود. یگان تا بازی را چوک پودریا هم میگه چون یک زمانی در اینجا کسایی که پودر میکشیدن خیلی زیاد بودن به اندازه چون اون طرف قبرستانی عمومی بودن حتی قبرها هم کنده بودن در داخل قبر زندگی میکردن کسایی که البته معتاد به مواد مخدر بودن. خب کسایی که معتاد به مواد مخدر است تنها در افغانستان نیست بلکه در کشورهای پیشرفته دنیا هم معتادین مواد مخدر هست. وضعیتشون از وضعیت این معتادا بدتر است فقط اونا به تصویر کشیده نمیشه چون ما همیشه همین پوینت مثبت کشورهای بیرونی را میبینیم ولی از پوینت منفیش خبر نداریم که اونجا چه گپ است چه حال است. از این کاکا هم بسیار تشکر میکنیم که نام خدا چوک همین تو سرسبز نگاه کرده آوداری میکنه شما آوداری میکنین خانه تان آباد خداوند عمرتان دراز داشته باشد هیچ نمیمونه که سبزیش خشک شود شاید کمی شام هم شود به خاطر گرفتن تصویر اما ما ناگزیر هستیم یا گل صبح یا همون تو وقت برایم چون بعد از دیگه برآمدن از 11 بجه تا 3 بجه بسیار مشکل است به خاطر که گرمی خیلی زیاد شده است. از همکارم خواهش میکنم چند تصویر جانانه بگیر از چهار طرف چوک خبرنگارا بعد میریم بازار ما که اینجا کراچی دارن میوه میفروشن همراه از اونها هم چند لحظه صحبت میکنیم. بینیدای عزیز اینی وطندار ما آلوی سمنگان فکر میکنم آورده. ما تو بیام مشتریت پیشیم یک کیلو از پیشت میگیرم به شرطی که ما گفتم اگر ارزان حساب بکنین. سلام علیکم. چی حال دارین؟ خوب هستین بخیر صحتمند خیر و خیرات سلامت باشین. نامتان؟ محمد شریف جان زردآلو چند است؟ زردآلو 40 افغانی است. زردآلوی کجا است؟ بازار نه تاشقرغان است. تاشقرغان؟ ما خازی سارک سمرقندی نه تنگی تاشقرغان. آلو چند است؟ آلو 150 رو بس کیلوش. 150 افغانی. این سمنگانی است؟ او سمنگانی است در زندگی. خودت سمنگانی نیست؟ نه خودم بغلانی است. خب ماشاءالله برو همسایه هستی. کیلوش چند گفتی؟ 150 بود. چی وقت آورده بودی؟ این از ساعت 5 بجه بود تا کرده بودیم. تازه است خیلی؟ بله بیخی تازه است. اون از رنگش معلوم است. هیچ کم نمیشه. جنجال نکنیم دیگه.
ما شما صفقه سر کن دیگه. نه خواهش میکنم نه. 1 کیلو هم تو خوب جانانش. 1 کیلو؟ در کابل خونه میمونه که طول کنی چی جمع کنی. این دو رنگ است خواه؟ در اینجا کلی چیز جمع میمونه مگر مالو گیلاس نمیمونه. خواه؟ از زردالو دیگه هم اگه بش چیز است. 1 کیلو رو بگیرین. چی آورده بودی؟ یک هفت نیم سیر آورده بودیم. یک 4 سیر مونده؟ نه یک 2 نیم سیر مونده. 2 نیم سیر؟ زردالو رو چی آورده بودی؟ زردالو 6 کیلو تک بود. کرد. خواه. اگه 100 کیلو بود دیگه. یک 20 کیلو مونده. ان شاء الله خلاص میشه؟ به زور خدا خلاص میشه. به زور خدا. دقیقاً. نه 1 کیلو دیگه. چقدر شد؟ گپ نه صفقه سر. نه خواهش میکنم. به خدا شما کنید. نه خواهش میکنم. 100 چند شد؟ اینجا میاد 140 میاد. نه گپ نیست به خدا. نه خواهش میکنم. شیر مادر طلال غریبی میکنی پیدا میکنی خانه تو آباد. نه نه صحیح بگم برا. تشکر. ما باش. ما اینمی است. خیر یک کار میکنیم. این پیشت باشه. ما که برنامه ما خلاص شد. باز میایم از پیشت میبرم. صحیح است. امانت پیشتان باشه. گپ خلاص است. مرکز خانه آباد. بخیر باشید. سلامت بخیر. بینیدای عزیز همین تمام کراچی پر از زردالو است. ما یه 40 افغانی گفتنی وطندار ما لیلام کرده 30 افغانی میگه. نمیدونم که از زردالو از اونا کجاست. اجازه است یک دیس بزنیم؟ اجازه است یک دیس بزنیم؟ نه خوب است. من خیلی پختن داشته باشه. سلام چال دارین؟ خوب هستین بخیر صحتمند؟ نامتان؟ جواد جان چند دادی بالا کیلوشه؟ 30 رو بدادیم. 30 افغانی؟ بله. از کجاست؟ سمرقندیان خو نیست؟ از سمرقندیان است. پخته شده خیر؟ سمرقندیان تاشقران کلی پخته شده. مجبور خواهیم ما یک روز از حصارک سمرقندیان خواهیم بریم در باغایش. پار سالم رفته بودیم. چی آورده بودی؟ چند سیر آورده بودی؟ از این 15 کریت آورده. چند 5 کریت مونده؟ 5 کریت شاید زیادتر مونده. شاید زیادتر؟ زیادتر. 30 افغانی. 30 رو بالا. 30 افغانی کاکا. فایده نمیکنه. فایده نمیکنه. دیگه جو 40 رو 45 رو بس ما 30 رو بالا. اونجا 40 افغانی بود. 40 رو بس. اینا 30 افغانی میگن. اصلا در فنوز ارزان میته مقصد. واقعا قربان میوه وطن شویم. یعنی در خارج شما بگین راستی شما خبر دارین. ما چون 2 یورو 3 یورو 4 یورو تقریبا 300 2.5 ساعت نمیشه. از غنیزاده صاحب تشکری میکنم یگان وقت برای ما قیمت ها را روان میکند و یه هم آلوی وطن به بیشتر که براتون از اونجا 1 کیلو از او وطندار ما گرفتیم. یعنی این سمنگانی هستی؟ بله سمنگانی است. ماشاءالله این چند است کیلوش؟ کیلوش از 150 رو. حالا بیشتر از اونجا خریدم مگه به این اندازه کتا نبود. کاش که حالا مدار شما را میدیدم آلوی شما را میدیدم از شما میخریدیم. چند کریت از آورده بودی؟ از یک بردن آوردم. 30 افغانی پدر جان. این چند است باز؟ این 100 رو. این 100 روپیه. بله این سوریسا او تاشکند است. این تخم تاشکند است. بله واقعا هر چی تعریف شه بکنم کم است. به زده خونه است 5 بجه چه وقت آورده بود؟ چند بجه؟ دیره ساعتای 3:30 بجه 4 بجه آورده بود. تازه است خیر. تازه است. دور از دلتان وطندارای عزیز همین لحظه که شما میوه وطن میبینید ما میریم یک آذان گفت یک نماز شام میخونیم باز در خدمت شما قرار میگیریم. بسیار زیاد تشکر. سلامت باشید. خانه آباد بخیر. با ما باشید. کاکا نمخده رقم صدا داره که بیخی بسته چوک قرآن شریف همونومایش دو چند ساخته نمخده از اینکه سر صدا میگه وطندار سلام علیکم. سلام علیکم. چی حال دارین؟ خوب هستین؟ بخیر صحتمند خیر و خیر. زردالوی کجاست سیر بگین؟ زردالوی چهارسنگ سمرقندیان. نامی زردالو چی است میفهمی؟ نام زردالو را ما خود زردالو میگم. خب نه یک 4 نوع زردالو داره چهارسنگ سمرقندیان. ایرا نام میگفت ما باز برات میگم. خب ایرا میفهمی چی میگفت گوش.
فهمیدی چند است کیلویش؟ کیلوی 40 روپیه. اینه بینیم بگو نام بانو ما اینه بگو 100 روپیه. واقعا زردالوی چهارسنگ سمرقندیان کیلوش 40 افغانی. انشالله بخیر به سمرقندیان یا به حصارک هم میریم بخیر. از خود باغ یک گزارش حتما میگیریم. 40 افغانی خیلی واقعا ارزان شده. تربوز هم از اوناست که تربوز چند است کیلوش؟ ها؟ تربوز کیلو 18 روپیه لاله. ایران است؟ تربوز فراز. فرا؟ بله. شهر؟ فرایز تربوز فرایز. کسی که میگه تربوز که بشناسه اون طرفش میگه باید زرد باشه. یعنی چیست؟ چند نشانی خود داره. شما امر رقم شناختین چی رقم؟ چند نشانی داره. یکی هم از کنش هست هم پیشرویش هست. یکی میگه نی چیه کراشش که میگه یک ذره نزدیک باشه. نزدیک شو وقت این دیاگرام کشیده باشه. ما خدا فیسبوک مقصد دیدیم ولی خب ما منظر دارم فیسبوک دیده میگم. تجربه هم دارم. نامتان. شکرالله. چی کار میکنی شکرالله؟ انجینر هستم مثال بعد. ای ماشاءالله. فعلا صاحب مصرف وظیفه است. خانه طرف دستشور است بخیر. فعلا خانه میشه است. این بلاکا میشونم بلاکای بنده هم. خب ولی تربوز میگیری بخیر. دیگه چی گرفتی؟ دیگه این میوه خانه. میوه نان. ما که روز هر شام خانه میریم اگه 5 6 خلطه رو دست گرفته میریم. شما ما به خاطر اینمی زندگی میکنیم دیگه به خاطر فامیل به خاطر دقیقاً این پیسه رو که جمع میکنیم پس به خاطر این خانواده باید مصرف خانواده میکنیم دیگه. یگان تا پیسه رو قدر دوست داره خانه سیم خانه هم نمیشه. نه کجا میبری بگو؟ به خاطر کی کار میکنه؟ کجا میبری بگو؟ در کجا میبریم راست میگی. می خوب است شما هم شناختین امیدوار هستم که پخته برای بخیر. ان شاء الله میبره. سلامت باشین. انجینر صاحب افتخار ما است. بخیر باشین. سلامت باشین. بیننده عزیز از اینکه هوا تاریک شد از روشنایی این برق نمی وطندار استفاده میکنیم. سلام. چه حال دارین؟ خوب هستین؟ بخیر. خانه آباد سلامت باشین. نامتان؟ مهدی جان چند است کیلوی تربوز؟ کیلوی 25 و 22 20 ماده مردم میتیم. 20 میفروشین؟ بله. تربوز فراس؟ جلال آباد. جلال آباد؟ بله. حالی خودش پخته شده یا در زور آفتاب پخته شده یا در زور یگان چیز میندازه کود میندازه ماچم چی رقم؟ نه اون طرف است دیگه. طرفای جلال آباد که هست مقصد یکم تو 60% 70 50% پخته میشه بعد از میاره. اگه 100% پخته شوه درا نرم میشه یا خراب میشه تو کپاره. این یک کسی بر تربوز آورده که خام باشه؟ زیل زیاد. خیلی زیاد. خارم شده. خیلی زیاد. امروز کسی نآورده؟ نه انشالله. نه چی خیلی وقت شده که تربوزای صحیح میاریم. مثلا قیمت میاریم لیکن چیز صحیح نمیاریم. من به چند روز یعنی چی وقت میشه تربوز برآمده؟ شاید یک ماه میشه. تا یک ماه والا که یک دانش تاول خریده باشم. بخاطر که هیچ تاله ندارم. میگم برو اونجا خام میبره باز پس میام به دکاندارم چیزی گفته نمیتونه. او کفاره خدا را البته با پخته که کنین که باز خط سلایده است. نه یگان تا خو میگه شرطی میگیرن شرطی میفروشین یا نه؟ بله. 18 روپیه 20 روپیه چند گفتی؟ 20 یگان مراد میکنیم مثلا هر کس یگان خورترک ویژه داره. چی قاو چند تربوز آورده بود؟ چند موتر؟ یک موتر دو موتر چی آورده بودی؟ ما از مارکت میخریم. وقتی که ارزانی شه مارکت شوک زراعت علم خان خب پیش است. وقتی که وطنی خود ما که بره باز شروع میشه بیرو بار میشه. بله. تا چند بجه است؟ تا ساعت یگان 10 بجه هستیم. 10 بجه؟ بله. امروز یک 200 300 تا فروختی؟ کم و بیش. بله. نه بعد از دیگه مردم میاره طرف خانه میره ان شاء الله زیاد میخره. ان شاء الله. وقت نمیگیرم که ولی مشتری ها نام تربوز از پیش میخره این لالا. خوش بیاد رایم است. سلامت باشید. خوش آمدید. خانه آباد تشکر. بخیر باشید. خانه شما با تشکری میکنم که ما را هموطنان عزیز ما تحمل میکنن چون وقت سودایشان هستن. ما هیچ دوست ندارم که برای هموطنان عزیز ما به خاطر مصاحبه خود مزاحمت بکنم ولی خانه شما باید که با پیشانی باز از ما پذیرایی میکند. برنامه را همینجا به پایان میرسونیم. از خانه زنگ آمد گفت 3-4 قلم سودا را گفت باید ورا بخریم ببریم به خانه هم باید رسیدگی بکنیم. تا برنامه بعدی که ما حیات الله اسحاقزی در خدمت شما قرار میگیریم. همه شما را به خداوند یکتا و بی همتا میسپاریم. خداوند
حافظتان.